बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. که یک شارت کلیپ در خدمت شما درباره افرادهایی که بینماز است و دو خانه اگر بینماز باشه، اگر دو خانه نماز خوانده نشنه، بی‌برکتی و فقر و گرسنگی دو خانه هسته. یکی از بندگان خدا خدمت رسول خدا رسید که یا رسول الله، ما فقیر هستم، پیسه ندارم، کاروبار منیشی برکت نیه. رسول خدا سوال کرد که آیا نماز میخوانی؟ گفت بله یا رسول الله، ما هر تیم که نماز جماعت میشم از شما اقتدا مونم. بعض رسول خدا سوال کرد که روزه میگیری؟ گفتان. بعض رسول خدا گفت که آیا گناه نمونی؟ گفت کوشش همیه که گناه نکنم، معصوم کنیم لیکن بهرحال کوشش کنم که گناه نکنم. رسول خدا یک لحظه ولی سر خطا کرد، سوچ کرد که دمی دوران حضرت جبرائیل نازل شد که ای بنده خدا رو بگی در فلان نزدیکی خانه تو که باغ است، در اونجا یک بینماز دفن شده، سالها سال استخانه های زو بینماز اونجا دفن است، او رو بر کنه، بور گوجای قبرستان ببره و دفن کنه. از خاطر یزو بینمازی که استخانش است، برکت دم نیز خانه تو نازل نموشه. و از او بعدو بنده خدا رفت و استخانه بر کدک و قبرستان دفن کد چیر دوباره و برکت دم خانه زی نازل شد. البته ممکنه بعضی بگه که اونایی که نماز نمیخوانه بعضی اوقات میگنی پیسه دار است، یورپی ممالک رو میگنی پیسه دار است و پیسه بسیار دولت دارن، مال و اموالم دارن. مسئله ازی که انسان های مؤمن جدا هسته. خداوند متعال بعضی که بینماز است میگنی که پیسه دار است و دولت داره و زندگی بسیار به ظاهر خوش داره. خدا میخواد که اونها را زیاد بده. خدا میخواد که اونها را زیاد پیسه بده، در حال خودشی اونها را بده که اصلا طرف خدا توجه نکنه. برای مؤمنین بعض اوقات مشکلات مایا به خاطر زی مریضی اگر مایا که انسان ها طرف خدا توجه بده. حسابی از مو کدی حسابی ملحدا، حسابی از مو کدی حسابی از اونایی که فقط دنیا را برکت شر مد نظر داره جدا هسته. مو میگن در دنیا که بسیاری از بینمازها هسته، اونها بسیار پیسه دار است. خدا اونها را در حال چیله داده و دعا مومیر دعا منی بعض اوقات که اللهم لا تکلنی الی نفسی طرفة عین ابدا، که مورد یک لحظه هم دست خود مو واگذار نکو یا خدایا که مو از یاد از تو غافل شدیم، از ذکر از تو غافل شدیم و در رنگارنگی دنیا، در پیسه های دنیا قدر غرق شدیم که اصلا تو رو یاد نکنیم. مانندی بعضی از یورپی ممالک افرادهایشی یا بعض دمنی معاشره ملحده ایتیستا هست یا بعض نایی که ویدیو جور مونن مردم را مزاق و خنده میدن و مسخره مونن ویدیوهای از مور، مطلب مطالب از مور که برکت فقط در پیسه. لذا اگر گوگت دیدن کاروبار شم و فقر شم می خانش مو فقر و بدبختی است، کوشش که نزانی من که در خانه خو گناه نکنین و نماز را حتما اهمیت بدین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.